همراهان عزیز کانال آثار فرانسه، از ادبی دوباره دارم. درود به همه شما دوستان. اومدیم در استخر و میخوایم میزان کلور و دمای استخر رو بگیریم و ببینیم که دما چقدر است. لطفاً با ما همراه باشید. الان میخوایم دما رو اول بگیریم دوستان. دما ما باید طوری تنظیم کنیم چون چهارشنبه یعنی 2 روز دیگه مسابقه داریم دوستان. در تیم واترپولو صنعت نفت بازی دارم و باید دمای آب رو به حداقل برسونیم. الان 29.8 هست، در واقع شد 29.9 و هولوش 30 هست. شاید 1 دهم دیگه میخواد که 30 بشه دوستان. لطفاً با من همراه باشیم برای چک کردن میزان کلور آب. دوستان کمی از آب رو در چیزی که من اینجا دارم دوستان، این ظرف مقدار مثلا کلور را در استخر برامون محاسبه کرده. خونه اول 3 هست، بعدیش 2 و بعدی 1 الاخر. ما الان کلری که امروز تزریق کردیم میزانش به این اندازه است که داریم مشاهده میکنید، داره رنگ میده و احتمال زیاد با همون 3 بخونه و دیگه نیازی به کلور نداشته باشیم. حداقل امروز شاید تا ظهر مثلا، هرچند تو دمایی که هوا سردتر است کلور ماندگاریش بیشتر هست و در هوای گرم فرار کلور بیشتر هستش. دوستان از اینکه همراه من در این ویدیو بودید ممنون، سپاسگزارم. دوستان حتما برای دیدن ویدیوهای بیشتر حتما کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید. لایک و کامنت هم یادتون نره. ممنون، سپاسگزار. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار همه شما.